درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 21. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. قلی کردم که نافهمانده بوسم از دهانی او، رمید و داد نفرین هرچی آمد بر زبانی او. لبش در خنده می ریزد شکر از حقه گوهر، مرا ای جان نثاری حقه شکر فشانی او. یتاقم کرد آن شیرین پسر از زور پول خوردن، ولی کامی امیدم بر نیامد از لبانی او. جدا شد از کفم انگشت و نگرفتم ز دامانش، کزان دستی تمنا حلقه گردد در میانی او. ندانستم ز غفلت قدر ایامی وصال، اکنون دریغ از هر که می جویم نمی یابم نشانی او. از آن رخساری آتشناک می بوسد رقیب، آوخ ز تابی رشک می سوزد مرا آتش بجانی او. ز خاک آستانش یافتم شاهین مرادی خود، نهادم چون سری همت به خاک آستانی او. سروی آزادی که سر تا پا
بناز آراسته وز حریری جان تنش را خلعت پیراسته. بنده شاهین در هوای چهره و ابروی تو، چون هلال و بدر گاه افزوده گاه کاسته. خط تو گرد غالیه گرد قمر زده، از مشک سوده مهر به درجی گوهر زده. تشبیه جز به جوهری جان ناروا بود، لعلی تو را که خنده به یاقوت تر زده. چشمی تو زاغکیست که در زیر زلف تو، از آفتاب روی تو بر سایه بر زده. ای جان من تصدقی جانی تو عفو کن، هر کوتهی که از منی بیچاره سر زده. بالای نازک تو ز شیرینی خرام، بس عقده ها که در جگری نیشکر زده. داری خیالی کشتنی من، ورنه بهر چیست تا سایه داستینی دو دستی تو بر زده. دانی منم غلام شهی کز سری نیاز، جوزا کمندی چاکریش بر کمر زده. بر من مکن ستم که ز دستت به نزد شاه خواهم گریست دستی تظلم به سر زده. ای خسروی که مسندی قدرت چو آفتاب، بر چارمین سپهر علو پایه بر زده. کلک قضا نویشت چو طغرای دولتت، بر رایتی تو آیه فتح و ظفر زده. شکر خدا که مهر تو را یافت عاقبت، شاهین اگرچه بود بلا و بتر زده. محبت تو به جانم چنان اثر کرده، که از رهی میژه خون دلم بدر کرده. صبوری از تو میسر نمی شود که غمت زیاده بود، فراقت زیاده تر کرده. طواف کوی تو هر کس که عزم کرد کفن، به جای جامه احرام خود ببر کرده. فغان من به فلک رفت با تو در نگرفت، مگر که گوشی تو را پندی غیر کر کرده. اشاره خم محراب طاق ابرویت،
ز کنج صومعه تقویم را بدر کردم. جفا خوش است ز خوبان، ولی به عاشق خود به من چنان که تو کردی کی این قدر کرده. ابا ز ترک سرم نیست در ره تو که من نخست روز به عشق تو ترک سر کرده. نشان اسم شریف تو یافت چون شاهین، کسی که بر سری هر بیت من نظر کرده. ای به بالا چون صنوبر، وی به عارض همچو ماه. وی به بالای صنوبر داده مه را جایگاه. جز به بالای تو رخساری تو ای افسون خلق، هیچ کس دیده است در روی صنوبر قرص ماه. دانه خاری تو را نازم که از هجران آن، چهره گلناری من پهلو زند بر رنگ ماه. خوش بخور خون مرا که زید بچون تو دلبری، از برای خون من حاشا که بنویسد گناه. گر سری مو کم کنم مهر از مهی رخسار تو، باد همچون زلف شبگونی تو روی من سیاه. دل مرا ره با زنخدانی تو زد خود شد اسیر، راست گویند آنچه باشد چاه کن در زیر چاه. از چی رو سبز است میدانی خطی پشتی لبت، می خورد از بس که آب از چاه حیوان این قباه. تا ببوسم همچو خاکی ره ز سم توسنت، می کنم هر جا که آیی خویشتن را فرش راه. عالمی از بوسه و آغوش ممنونند، لیک قانی است از دولت وصلی تو شاهین با نگاه. ای زلف سنبلت زده بر ارغوان گریه، افکنده صد گریه برگی جان از آن گریه. شد فکرتم به دل ز دم سرد ناصحان، چون ریشه های نخل ز باد خزان گریه. پیوسته ایم گرچه تن و جان من رقیب، چون رشته گسسته بود در میان گریه. موی زیاده نیست
میانی تو دلبرا، کردی برام میانی کمر. از چیسان گریه افتد گریه به جان من، از رشک اگر صبا بگشایدت ز طره عنبرفشان گریه. تیغست جوهری به کفی ترکی بادم است، یا داده است چشم تو بر ابروان گریه. چشمم سریشک بر میژه مانندی ساحران، بندد چنان که توف زده بر ریسمان گریه. از طره تو رشته فکری مرا فتاد، چون آن که بر کلابه بیوه زنان گریه. شاهین ز تیره بختی اگر شکوه سر کند، افتد چو تار زلف تواش بر زبان گریه. چو ربوده دلی من به طریق آشنایی، ز تو حاش لله اکنون من و طاقتی جدایی. همه نازی و تکبر، همه جوری و تظلم، دل عالمی ندانم به چه شیوه می ربایی. ندهم ز دست دامان تو تا بود مرا جان، که اگر روی دیگر بار چو عمر بر نیایی. بگشای طره یعنی بنمای چهره یعنی، که رسم من از شبی تیره به روزی روشنایی. عجبم که با تو دارد سری اختلاط زاهد، مگر از تو کام گیرد به فسونی پارسایی. پی چاره محبت چه رهی علاج پویم، که مقررم شد اکنون که تو دردی بی دوایی. مکن آرزوی دیگر چو هوای اوست بر سر، به صنم چه کار داری تو که بنده خدایی. من و اشتیاق دیدار رقیب و خیال دیگر، ز تو هر دل خیال، ز تو هر سر هوایی. کرمی که بنده شاهین بری گل بسان بلبل، چه خوش است اگر تو باشی کند او غزل سرایی. ای که نبود چون دلی سختت به سختی خاره، تا کی این سنگین دلی در باره بیچاره. دل هزاران پاره خواهم کرد از تیغ غمت،
تا دهم پیوند بر هر تار مویت پاره. بس که داغت بر دلم چون ثابتی مه نقش بست، می چکد هر اشک من از دیده چون سیاره. از ضعیفی در تکاپوی تو ای مژگان بلند، از عصا خالی نمی بینم کفی نظاره. بیگمان دل از بری عشاق مسکین می برد، نیست همچون طره در دلبری طراره. دید چون دل در دهان آمد مرا از غصه گفت، شعله در منقار دارد مرغ آتش خاره. کو دل کاواره گرد کوچه زلف تو نیست، ای مقیمی هر خم زلفت دلی آواره. مادری گیتی ز بس خشک است پستانش ز شیر، می مکد انگشت حسرت طفل هر گهواره. بر هلاک جان او هرگز نخواهم حکم کرد، تا خدنگت از دل شاهین نگیرد پاره. امشب چی شب است این که در آغوش من استی، در سینه چو دل بلکه چو جان در بدن استی. شبنم صفت از روی تو فردوس نهان است، ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. عمران همه نارفته که ریشه بدر آرم، کن ریشه جانی من اگر ریشه کن استی. تو شمعی و پروانه صفت گرد تو گردم، چندان که به جان و دل من شعله زن استی. این کوثری نقد است مپندار دهانش، وین چشمه زمزم نکی چاهی زقن استی. بیهوده قدم وا مگذار از دل شاهین، عزم سفرت چیست که خوش در وطن استی.
چنین حسنی که چشمی عاشقان یابد با چنین شنوندگان ارجمند، شما گفتار 21 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.